اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا وقعت الواقعه، هنگامی که واقعه قیامت واقع شود. لیس لوقعتها کاذبه، که در واقع شدنش هیچ دروغی نیست. خافضة رافعه، گروهی را خار کننده و گروهی را برافرازنده است. اذا رجت الارض رجا، هنگامی که زمین به شدت بلرزد. و بست الجبال بسا، و کوهها در هم کوبیده و متلاشی شود. فكانت هباء منبثا، پس چون غبار پراکنده گردد. و کنتم ازواجا ثلاثه، و شما سه گروه شوید. فاصحاب المیمنة ما اصحاب المیمنة، پس گروه نخست سعادتمندان دست راست. سعادتمندان دست راست چه حال دارند. و اصحاب المشأمة ما اصحاب المشأمة، و گروه دیگر شقاوتمندان دست چپ. شقاوتمندان دست چپ چه حال دارند. والسابقون السابقون، و سومین گروه پیشگامان پیشرو. اولئک المقربون، آنها مقربان هستند. فی جنات النعیم، در باغ‌های پرنعمت بهشت جای دارند. ثلة من الاولین، گروهی از پیشینیان. و قلیل من الاخرین، و اندکی از آیندگان هستند. علی سرر موضونة، بر تخت‌های مرصع. متکئین علیها متقابلین، روبروی هم بر آن تکیه زده اند. یطوف علیهم ولدان مخلدون، نوجوانانی جاودان پیوسته بر گردشان میچرخند. بأكواب وأباريق وكأس من معين، با قدح‌ها و کوزه‌ها و جام‌هایی از شرابی که در جوی‌ها جاری است. لا يصدعون عنها ولا ينزفون، شرابی که از آن نه سردرد گیرند و نه بیهوش شوند. و فاکهة مما یتخیرون، و هر میوه‌ای که خود انتخاب کنند. و لحم طیر مما یشتهون، و نیز گوشت پرنده از هر نوعی که میل داشته باشند. و حور عین، و همسرانی از حوریان سیه چشم دارند. کامثال اللؤلؤ المکنون، همچون مروارید پنهان در صدف. جزاء بما كانوا يعملون، اینها پاداشی است در برابر آنچه که انجام میدادند. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثیما، در آن باغ‌های بهشتی نه سخن لغو و بیهوده ای میشنوند و نه گفتار گناه‌آلود.
إلا قيلا سلاما سلاما. تنها یک سخن میشنوند، سلام است، سلام. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. و اصحاب دست راست چه وضع و حالی دارند اصحاب دست راست. فی سدر مخضود. در میان درختان سدر بیخار. و طلح منضود. و درختان موز پربار تو بر تو. و ظل ممدود. و سایه ای گسترده. و ماء مسکوب. و در کنار آبی جاری و روان. و فاکهة کثیرة. و میوه‌ای فراوان. لا مقطوعة ولا ممنوعة. نه پایان پذیرد و نه کسی را از آن باز دارند. و فرش مرفوعة. و بسترهایی برافراشته شده و همسرانی گرانقدر. إنا أنشأناهن إنشاء. بیگمان ما آنها را به آفرینش نوینی آفریده ایم. فجعلناهن أبکارا. و آنها را دوشیزه قرار داده ایم. عربا اترابا. شوهر دوستان همسن و سال. لأصحاب الیمین. همه اینها برای اصحاب دست راست است. ثلة من الاولین. که گروهی از پیشینیان. و ثلة من الاخرین. و عده‌ای از آیندگان هستند. و اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال. و اصحاب دست چپ چه وضع و حالی دارند اصحاب دست چپ. فی سموم و حمیم. در میان باد سوزان و آب جوشان قرار دارند. و ظل من یحموم. و در سایه‌ای از دودهای متراکم و سیاه. لا بارد ولا کریم. نه خنک باشد و نه خوش. إنهم كانوا قبل ذلك مترفین. بیگمان آنها پیش از این در دنیا ناز پرورده بودند. و كانوا يصرون على الحنث العظیم. و بر گناه بزرگ شرک اصرار می‌ورزیدند. و كانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. و میگفتند آیا هنگامی که مردیم و خاک و استخوان شدیم آیا باز هم برانگیخته میشویم؟ او آباؤنا الاولون. آیا پدران نخستین ما نیز برانگیخته میشوند؟ قل ان الاولین والآخرین. ای پیامبر بگو بیگمان گذشتگان و آیندگان لمجموعون الى میقات یوم معلوم. همگی در موعد روزی معین گرد آورده میشوند. ثم
إنكم أيها الضالون المكذبون سپس شما ای گمراهان تکذیب کننده لآكلون من شجر من زقوم قطعا از درخت زقوم خواهید خورد فمالئون منها البطون پس شکمهای خود را از آن پر می کنید فشاربون عليه من الحمیم آنگاه بر آن از آب جوشان می نوشید فشاربون شرب الهیم پس مانند شتران مبتلا به بیماری آتش از آن آب جوشان می نوشید هذا نزلهم یوم الدین این پذیرایی آنها در روز قیامت است نحن خلقناكم فلولا تصدقون ما شما را آفریدیم پس چرا دوباره زنده شدن را تصدیق نمی کنید افرأیتم ما تمنون آیا نطفه ای را که در رحم همسرانتان میریزید دیده اید اأنتم تخلقونه ام نحن الخالقون آیا شما او را می آفرینید یا ما آفریدگاریم نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ما در میان شما مرگ را مقدر کردیم و ما ناتوان از آن نیستیم على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون که همانند شما را جایگزین کنیم و شما را به صورتی که آن را نمیدانید باز آفرینیم ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون و یقینا شما آفرینش نخستین را دانسته اید پس چرا متذکر نمی شوید افرأیتم ما تحرثون آیا چیزی را که می کارید دیده اید اأنتم تزرعونه ام نحن الزارعون آیا شما آن را می رویانید یا ما می رویانیم لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون اگر بخواهیم آن را به کاه در هم کوبیده مبدل می کنیم که تعجب کنید إنا لمغرمون بگویید به راستی ما زیان کرده ایم بل نحن محرومون بلکه ما به کلی از محصول محروم شده ایم افرأیتم الماء الذی تشربون آیا آبی را که می نوشید دیده اید اأنتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون آیا شما آن را از ابر نازل کرده اید یا ما نازل می کنیم لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون اگر بخواهیم آن را تلخ و شور قرار می دهیم پس چرا شکر نمی کنید افرأیتم النار التي تورون آیا آتشی را که می افروزید دیده اید
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون آیا شما درخت آن را آفریده اید یا ما آفریده ایم؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين ما آن را مایه یادآوری و وسیله زندگی برای مسافران قرار دادیم. فسبح باسم ربك العظیم پس ای پیامبر به نام پروردگار بزرگت تسبیح گوی و او را به پاکی یاد کن. فلا اقسم بمواقع النجوم پس سوگند به جایگاه ستارگان. وإنه لقسم لو تعلمون عظیم و اگر بدانید این سوگندی بزرگ است. إنه لقرآن کریم همانا این قرآنی کریم است فی کتاب مکنون در کتاب پوشیده است لا یمسه الا المطهرون که جز پاکان به آن دست نمیزنند. تنزیل من رب العالمین از سوی پروردگار جهانیان نازل شده است. افبهذا الحدیث انتم مدهنون آیا شما نسبت به این کلام انکار کننده اید؟ وتجعلون رزقكم انکم تکذبون و به جای شکر روزی خود رازق را تکذیب می کنید. فلولا اذا بلغت الحلقوم پس چرا هنگامی که جان به گلوگاه می رسد وأنتم حينئذ تنظرون و شما در این هنگام نظاره می کنید ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون و ما از شما به او نزدیکتر هستیم ولی شما نمی بینید. فلولا إن كنتم غير مدینین پس اگر در برابر اعمالتان جزا داده نمی شوید ترجعونها إن كنتم صادقین اگر راست میگویید آن روح را بازگردانید. فأما إن كان من المقربین پس اما اگر آن شخص از مقربان باشد فروح وریحان وجنة نعیم پس در آسایش و ریحان و باغ بهشت پر نعمت است. و اما این کان من اصحاب الیمین و اما اگر از اصحاب راست باشد فسلام لك من اصحاب الیمین پس به او گفته می شود سلام بر تو باد که از اصحاب دست راست هستی. و اما این کان من المکذبین الضالین و اما اگر از تکذیب کنندگان گمراه دست چپ باشد فنزل من حمیم پس با آب جوشان دوزخ از او پذیرایی می شود.
وتصلية جحیم و به آتش جهنم درآورده و سوزانده شود. إن هذا لهو حق اليقین بیگمان این خبر حق یقین است. فسبح باسم ربك العظیم پس ای پیامبر به نام پروردگار بزرگت تسبیح گوی و او را به پاکی یاد کن.